ناسا می خواهد قبل از این که انسانها به مریخ بروند باید یک مرکز در مهتاب ساخته شود تا در رفتن به مریخ وقت کم در بر گرفته شود. مالک کمپانی اسپیس ایکس ایلون ماسک می خواهد این رقابت را به نام خود کند. بر علاوه این سازمان‌های فضایی اروپایی و روسی نیز درباره فرستادن انسانها به مریخ صحبت‌های می‌کنند. لیکن در شرایط سخت مریخ چگونه باید زندگی کرد؟ چون بعد از رسیدن به مریخ یگانه چیزی که احساس کمبودی آن می شود نبود اکسیژن است. ناسا برای رفتن به مریخ از کدام روش اکسیژن استفاده می کنند و همچنان چرا اکسیژن های ایستگاه بین المللی فضایی در مریخ کار نمی کنند؟ یک بار دیگر خوش آمدید به کانال باورکو. دلایل زیادی وجود دارد که انسانها چرا میخواهند در مریخ زندگی کنند. در پهلوی جستجوی ساینسی و جستجویی یک مجبوری و یا هم ترس هم موجود می باشد و آن این که مبادا نسل انسانها بر اثر کدام آفت در زمین از بین برود که در حدود 65 سال پیش نسل دایناسورها در زمین از بین رفت و این گونه امکان پذیر نیست است چون ما شاهد تغییر اقلیم زمین شده ایم. همین دلایل است که در آینده خیلی نزدیک یکی نیل آرمسترانگ مریخ خواهد شد. ایلان ماسک در اول گفته بود تا سال 2026 مریخ را جستجو میکنیم، اما حال میگوید تا سال 2029 به این هدف خواهیم رسید. طرف دیگر ناسا نیز تا سال 2030 وعده رسیدن انسان به مریخ را کرده است، اما سوال این نیست که چه کسی اول به مریخ خواهد رفت. سوال اصلی این است که بعد از رفتن به آنجا چگونه انسان زنده بوده میتواند. مریخ و زمین شباهت‌های خیلی زیادی در ساختار خود با هم دارند. مثلا یک شبانه روز مریخی که به نام سول نیز یاد می شود 39 دقیقه از زمین کرده زیادتر است. در زمین آب و هوای مختلف است و در مریخ نیز چنین است. اینجا قطب‌های یخی وجود دارد، در آنجا نیز چنین است. سطح زمین را اتمسفر تشکیل داده است و در بالای سطح مریخ کم اما اتمسفر موجود است. اما یگانه چیزی که در آنجا برای انسان‌ها کافی نیست او اکسیژن است. آخر این اکسیژن را چگونه باید در مریخ ساخت؟ او هم برای یک یا دو نفر نه بلکه برای یک مستعمره بزرگ باید ساخت. برای زنده نگه داشتن انسانها در شرایط سخت نام ISS یا هم ایستگاه بین المللی فضایی در اول قرار دارد. این ایستگاه در شرایط سخت فضایی 25 سال دوام آورده است که برای انسانها اکسیژن و آب تولید میکند. در ایستگاه بین المللی فضایی هر زمان 4 یا 5 نفر موجود می باشند که مصرف آب آنها به 45 لیتر در روز، 1350 لیتر در ماه و 16200 لیتر در سال می باشد. بر علاوه این در ایستگاه بین المللی سالانه 1000 کیلوگرم اکسیژن نیز به مصرف می رسد. این قدر آب و اکسیژن زیاد از زمین 400 کیلومتر دور چگونه ساخته می شود؟ برای این کارها در ایستگاه بین المللی دو سیستم وجود دارد که یکی آن سیستم احیای آب و دیگر آن سیستم تولید اکسیژن می باشد. پس چرا ما این دو سیستم را در مریخ نصب کرده نمی توانیم؟ برای جواب این سوال باید بدانیم این سیستم ها چگونه کار می کنند. سیستم احیای آب از ادرار، عرق و رطوبت آب را جمع‌آوری و پروسس کرده دوباره قابل نوشیدن می سازد. یکی از فضانوردان به نام دوگلاس ویلاک می گوید از قهوه امروز ما قهوه فردای ما ساخته می شود. این سیستم آب موجوده در سیستم را تصفیه می کند و دوباره قابل نوشیدن می سازد و این قسم 98% از ضایع شدن آب جلوگیری می شود. در پهلوی این سیستم تولید اکسیژن وجود دارد. این سیستم از سیستم آب کم آب گرفته وارد یک پروسه می سازد که بعداً از آن اکسیژن برای تنفس می سازد. این پروسه را ما در صنف پنجم یاد گرفتیم که به نام الکترولیسیس یاد می شود. در این پروسه آب از یک سیستم الکترونیکی عبور می کند که به دو گاز اکسیژن و هیدروژن تبدیل می شود. از اکسیژن برای تنفس استفاده می کنند، اما چون هیدروژن یک گاز قابل اشتعال است و می تواند تمام ایستگاه فضایی را در چند ثانیه از بین ببرد، آن را ضایع نمی کنند بلکه وارد یک سیستم دیگر می کنند که به نام سیستم سباتیر یاد می شود. این سیستم کربن دی اکساید که در ایستگاه فضایی موجود می باشد آن را گرفته با هیدروژن یک جا ساخته از آن آب، گاز میتان و یک کم گرمایش می سازد. آب را دوباره قابل استفاده می سازد، گرمایش را نیز وارد سیستم گرمایش ایستگاه می سازد، لیکن گاز میتان که در زمین به آن خیلی ضرورت است آن را در فضا رها می کند. گاز میتان که یک نوع سوخت نیز است از آن می توان انرژی و گرمایش ساخت. اینجا آن را ضایع می کنند چرا که برای سوختن آن با اکسیژن ضرورت است، در حالی که قیمتی ترین چیز در ایستگاه فضایی اکسیژن می باشد. اگر تمام این پروسه ها را ما در نظر بگیریم همین ها به بدون یک سیستم سوختگیری امکان ندارد، چون 98% در کار خود دقیق است اما در هر سیستم لیکی و ضایعات نیز صورت می گیرد. به این اساس هر 6 ماه و یا 1 سال بعد
از زمین اکسیژن و آب به ایستگاه فضایی انتقال می دهند. این پروسه سوختگیری خیلی پرهزینه می باشد که برای 1 لیتر آب در 400 کیلومتر از زمین بالا باید $2500 هزینه کرد. به همین خاطر 2 میلیارد و 250 میلیون کیلومتر دور در مریخ به این طریقه اکسیژن ساختن صرفه‌جویی در هزینه ها نیست. برای این کار باید یک سیستم مختلف ساخته شود تا از منابع موجود در مریخ استفاده کرده اکسیژن تولید کند. در سال 2021 زمانی که ناسا یک ربات خود را در مریخ پیاده کرده بود، صرف به همین خاطر این کار را انجام داده بود. در آن یک دستگاه کوچک به نام ماکسی را نصب کرده بودند که برای آزمایش ساخت اکسیژن از آن استفاده صورت می‌گیرد. در ایستگاه فضایی ساخت آب از طریق سیستم سوختگیری می باشد، اما در مریخ این سیستم وجود ندارد و برای پیدا کردن آب باید به قطب یخی آن رفت و یا هم در زمین آن باید حفرکاری کرد. به همین خاطر ماکسی از کربن دی اکساید موجود در مریخ استفاده کرده اکسیژن می سازد. اگر به زبان ساده بگوییم که چگونه صورت می‌گیرد، فضای مریخ حاوی 95% کربن دی اکساید است. ماکسی از کربن دی اکساید موجود گرفته آن را تحت یک عملیه فشار قرار می دهد. بعدا آن را در یک الکترولایزر قرار می دهد و در 800 درجه سلسیوس آن را گرم می سازد که بعدا از کربن دی اکساید گاز اکسیژن جدا می شود. این الکترولایزر از طلا ساخته شده است، به خاطر که طلا یک هادی حرارت است و قسمت‌های دیگر این سیستم را از گرمایش نگه می دارد. در این پروسه در پهلوی تولید اکسیژن کربن مونوکساید نیز پیدا می شود که اگر در این پروسه کمی احتیاط صورت نگیرد تمام این سطح به کربن تبدیل می شود. قسمی که ما در پشت سر ماهیتابه ها می بینیم که این لایه کربن در نابود کردن این سیستم وقت زیاد را نمی گیرد. به همین خاطر این پروسه را خیلی محتاطانه انجام می دهند. لیکن ماکسی در یک وقت در مریخ چقدر اکسیژن تولید کرده می تواند؟ برای این پروسه انرژی خیلی زیاد ضرورت می باشد و ناسا بعض وقتها آن را استفاده می کند، آن هم در صورتی که انرژی اضافی از سیستم سولر باقی مانده باشد. تا حال این سیستم 122 گرم اکسیژن تولید کرده است که این مقدار یک انسان را تا 3.5 ساعت زنده نگه داشته می تواند. اگر بخواهیم در مریخ اکسیژن زیاد توسط سیستم تولید کنیم، ضرورت به یک نسخه خیلی بزرگتر ماکسی داریم. ناگفته نماند برای راه اندازی آن به یک مرکز بزرگ انرژی نیز ضرورت داریم که این تا امروز بزرگترین مشکل موجوده در این پروسه است. چیزی که باید بدانیم این است که ماکسی با کمک کامپرسور این کربن دی اکساید را فشار می دهد، بعدا آن را در 800 درجه سلسیوس حرارت می دهد. همین مراحل به انرژی خیلی زیاد ضرورت دارد. برای حل این مسئله دانشمندان روی یک پروژه آینده کار می کنند که با کمک آن در حرارت خیلی کم مولکول های کربن دی اکساید را جدا بسازند. در این پروسه اکسیژن را توسط حرارت نه بلکه توسط اهتزازات از کربن دی اکساید جدا می سازند. این تکنولوژی را در لابراتوارها آزمایش کردند، اما نظر به وضعیت هوای زمین و اینکه گرمایش به زمین ضرر می رساند، این آزمایشات را نمی توان در زمین انجام داد. اما اتمسفر مریخ برای این آزمایش خیلی ها هم عالی است. تکنولوژی هر چیز باشد فرق نمی کند، اما ما این نتیجه را کار داریم که از منابع موجود در مریخ برای ما اکسیژن بسازد و همچنان دستگاهی که این پروسه را انجام می دهد نباید وابسته به زمین باشد. ایستگاه فضایی 400 کیلومتر از زمین فاصله دارد که اگر سیستم اکسیژن در آنجا خراب شود، آنها لباسهای آلت اضطراری خود را پوشیده منتظر کمک از زمین می باشند و این کمک در ظرف چند ساعت به آنجا می رسد. اما اگر همین اتفاق در مریخ در بین مستعمره رخ دهد، نه کدام دستگاه سوختگیری موجود خواهد بود و نه هم کدام کمک از زمین زود خواهد رسید، چون در مسافه خیلی دور از زمین قرار دارد. امیدوار هستیم این ویدیو نیز مورد پسندتان قرار گرفته باشد. اگر چنین بود ویدیو را لایک نموده و چینل ما را سابسکرایب کنید.